با هم پچ پچ میکنن یا حتی به اونها لبخند میزنن. سلام. امروز میخوام در رابطه با یکی از ترسناکترین مقاصد گردشگری جهان براتون صحبت کنم. اسم این جزیره گورستان عروسک هاست که به جزیره عروسک ها هم معروف هستش. جزیره عروسک ها در جنوب مکزیکو سیتی واقع شده. گفته شده طبق افسانه‌های محلی جسد دختر بچه‌ای فقیر اولین بار توسط مردی به نام خولیان پیدا میشه. خولیان که مردی تنها بوده و در جنگل زندگی میکرده یه روز عروسک این دختر بچه رو پیدا میکنه و برای احترام به اون عروسک رو از درخت آویزون میکنه. گفته شده روح این دختر بچه درون این عروسک رسوخ پیدا کرده. بعدها برای احترام بیشتر به اون دختر بچه عروسک‌هایی با ظاهری ترسناک رو بر درختان این جزیره آویزون میکنه. بعضیا میگن که این داستان ساخته و پرداخته ذهن خولیانه و برای فرار از تنهایی این داستان‌ها رو سرهم کرده. اما تا به امروز صدها عروسک با ظاهری ترسناک از شاخ و برگ این درختان آویزان شده. حالا ببینیم که سرگذشت خود خولیان چی شد. خولیان در سال 2001 بعد از 50 سال جمع‌آوری عروسک‌های ترسناک بالاخره فوت میکنه و جسد اون رو در نزدیکی جایی که جسد دختر بچه پیدا شده بوده پیدا میکنن. از اون به بعد این جزیره به یک مقصد گردشگری تبدیل میشه. برخی افراد محلی ادعا کردن زمانی که با قایق از کنار آبهای این جزیره عبور میکنن دیدن که عروسک‌ها دارن با هم پچ پچ میکنن یا حتی به اونها لبخند میزنن. آژانس‌های گردشگری میگن که زمانی که افراد پاشون رو تو این جزیره میذارن از شدت ترس گریه میکنن یا بعضی از اونها چشمای خودش رو میبندن و از اونجا پا به فرار میذارن. داستانی که امروز میخوام براتون تعریف کنم مربوط میشه به یک بیمارستان تسخیر شده. این بیمارستان تسخیر شده به بیمارستان ویولی هیلز معروف هستش و چیزی که باعث مخوف شدن اون میشه اتفاقات ماورایی هستش که داخل اون میفته. از زمان ساخت اون تا به الان حدود 107 سال میگذره. توی اون بیمارستان از بیمارانی که مبتلا به بیماری سل بودن مراقبت میشده. زمانی که بیماری سل فراگیر میشه تصمیم میگیرن که این بیمارستان رو گسترش بدن و این بیمارستان رو در 5 طبقه مجزا میسازن. در اون زمان به دلیل نبود دارو و عدم درمان مناسب 64,000 نفر جون خودشون رو از دست میدن. تا اینکه در سال 1961 درمان بیماری سل کشف میشه و از اون به بعد اون بیمارستان بلا استفاده میمونه. ولی بعد از چند سال دوباره تصمیم میگیرن که از این بیمارستان استفاده کنن. ولی این بار اون رو به یک تیمارستان تبدیل میکنن. پزشکای اونجا به دلیل نبود دارو یا عدم درمان مناسب مجبور میشن که روی بیمارا یا آزمایشات مرگباری انجام بدن. گفته شده که روی بدن بیماران جای زخم‌های عمیقی بوده. از اینجا به بعد بوده که اتفاقات ماورایی سر و کله‌شون پیدا میشه. زمانی که کسی خودکشی میکرده یا از دنیا میرفته جسد اون رو جوری از بیمارستان منتقل میکردن که بقیه افراد بیمار اونو نبینن. روزه از این راه رو صدای فریاد و گریه زنان و سایه‌های سرگردان مشاهده میشه. خونه‌هایی که در همسایگی این بیمارستان بودن گفتن که شبح‌های سیاهی دور بیمارستان پرسه میزنن یا دیدن روح دختر جوانی که با کودکی در حال توپ‌بازی بوده دیده شده. اما ترسناکترین محل این بیمارستان طبقه 3 و 5 این بیمارستان هستش که در یکی از این طبقات اتاقی داره به نام اتاق 502 که 2 تا پرستار جون خودشون رو در این اتاق از دست دادن. اولین پرستار خودشو دار میزنه و دومی خودشو از پنجره به بیرون پرتاب میکنه. گفته شده افرادی که به ملاقات بیماران خودشون میرفتن توسط یک موجود مجهول لمس میشن یا به جلو هل داده میشن. همسایه ها دیدن که زن خودش را از طبقه 502 به پایین پرتاب میکنه ولی زمانی که به پایین میرسه محو میشه. این بیمارستان انقدر مهم بوده که در سال 2006 میان از روش یک فیلم میسازن و حتی 2 تا برنامه تلویزیونی از روی اون ساخته شده و روی آنتن رفته. در حال حاضر در این بیمارستان بسته است و در اختیار محققان ماورا طبیعی قرار داره.
مکان تسخیر شده بعدی که میخوام در رابطه باهاش صحبت کنم یک پل هست. خیلی کم پیش میاد که یک پل توسط یک روح یا یک موجود پلید تسخیر بشه. ما امروز میخوام در رابطه با یک پل تسخیر شده در نروژ انگلستان صحبت کنم. اولین بار در قرن 12 پل فایس ساخته میشه. بعد از اون چندین بار این پل بازسازی میشه، اما چیزی از ترسناک بودن اون کم نمیکنه. گزارش‌های تاریخی نشون میده که این پل محل شکنجه جادوگران اون زمان بوده. در اون زمان زنانی که متهم به جادوگری میشدن رو داخل یک قفسی میذاشتن و اونها را از بالا به پایین پل پرتاب میکردن و اگر اون زن دوام میآورد و زنده میموند، اون رو به شکنجه های شدیدی وامی داشتن و میگفتن که این 100% جادوگر بوده که زنده مونده، ولی اگر اون فرد جون خودش رو از دست میداده میگفتن که بیگناه بوده. تو قرن 17 یک پادشاهی به نام جیمز یکم که یک فرد افراطی بوده و خیلی مذهبی بوده دستور میده که جادوگری تو اون شهر ممنوع بشه و به خاطر همین دستورش باعث میشه که خیلی از افراد بیگناه جون خودشون رو از دست بدن. بعضی از مردم محلی ادعا میکنن که شب هنگام صدای جیغ زنان بسیاری رو میشنون. همچنین برخی ادعا کردند که یکی از ترسناکترین پل‌های جهان رو یک زن بیگناه تسخیر کرده و شبانگاه از آبرینی که روی اون پل پا میذارن درخواست میکنه که با اون هیزم جمع کنن و اگر کسی درخواست اون رو قبول کنه همون سال توی آتش سوزی جون خودش رو از دست میده. پل بعدی که میخوام در رابطه باش صحبت کنم پل گتمن در تگزاس آمریکا هستش. این پل انقدر روایت‌های ترسناکی در رابطه باش بوده که میان اسم اون رو از اولد آلتون به گتمن تغییرش میدن. حالا بریم که ببینیم چرا اصلا اسم این پل رو تغییر میدن به گتمن. گفته میشه که یک مرد سیاه‌پوست که به پرورش بز مشغول بوده از طریق همین راه ثروت زیادی به دست میاره و باعث میشه که توجه گروه KKK رو به خودش جذب کنه. این گروه که به گروه کو کلاس کلن معروف هستش، نام گروهی نجات پرست هستش که از افراد غیر سفیدپوست و افراد کاتولیک و افراد غیر بومی آمریکا متنفرن. آنها در سال 1938 تصمیم میگیرن که اسکار رو از روی همین پل دار بزنن. هرچند که حین کار مرد سیاه پوست ناپدید میشه. بعد از اون این پل به نام پل گتمن معروف میشه. بعضی از مردم محلی گفتن که صداهای زیادی روی این پل میشنون. یک کسی که روی این پل پا میذاره ناپدید میشه و بعضی ها یک موجود شیطانی رو روی این پل دیدن. البته یک روایت دیگه در رابطه با این پل هستش که میگن سر یک پرورش دهنده بز به نام جک کندل توسط یک سفیدپوست بریده میشه. ظاهراً جسد بی سر جک در میان این پل پرسه میزده. گفته میشه که گاهی این موجود ترسناک شبها در میان پل میسته و جلوی آبرین رو میگیره. حالا شما به من بگید دوست دارید اگه یه روز رفتید توی این مکان‌ها پا به این پل‌ها بذارید؟ برام توی کامنت ها بنویسید. خب دوستان داستان امشب تموم شد. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. برام نظراتتون رو تو کامنت ها بنویسید و اگر از این دسته داستان ها خوشتون اومد بهم بگید که براتون بیشتر ویدیو بسازم. دوستتون دارم. خداحافظ.